خب چون کسی نیست که این بگیره یه دستمو باید تمیز نگه دارم برای ما به یه دستی با اون یکی دستم کار میکنم برای لوازم. خیلی خب من با دیگه دست داخلش پخش کردم. موقعی که میبندینش خیلی عادیه که خب یه ذره از رو بزنی بیرون. همونطور که میشه این قسمت کله نیست. خیلی نمیدونم پخته یا چیه، خیلی بهش خوش میگذره. سریع نمیدونم شدن خیلی خوشمزه اسم میکنم. ولی نمیدونم چرا این قسمت رو از دست داد در این مرحله. البته در مرحله قبلی از دست داد چه اتفاق افتاد؟ کجا نیست دیگه. خلاصه این یه تیکه نیست و خدا میدونه کجاست. بریم که هم صدا بیفته نظرتو بگی. ماهی برنج خوردی؟ سیر چرا میخوری؟ خب ریختم بخورم دیگه. ماهی میخوری نظرتو بگی؟ بله ماهی. خیلی خوشمزه. دستتون درد نکنه واقعا. خیلی خوشمزه شده. واقعا خیلی خوشمزه. آره. روز این پسرم خوشم اومد. داریم از من فیلم میگیری؟ بله. چرا؟ کارم غذا خوب میکنه. واو واو ساچ واو. حتی نمک هم نمیخواست واقعا.